یه به سلطان ابراهیم به اون بر رفت 10 من گندم مسته 10 من گندم مسته به سلطان ابراهیم بل 5 تومن داد جاست 5 تومن 5 تومن داد جاست 10 من گندم آوردن صبح بورس نماد کورش بزرگه درسته؟ این نماد کورش بزرگه، نماد راستگوییه، نماد خدا قسم اصلا نمیتونستم غذا بخوریم به فاصله مثلا چقدر 200 متره، چون واقعا همه وابسته بودن، همه فامیل بودن، همسایه بودن، وابسته بودن، حالا چه دوست چه قریبه چه فامیل چه آشنا چه اینا. 500 متر فاصله نداری. 500 متر کمتره به خدا قسم. آره. یعنی خاطرات چاپش کردم تو دفتر. نون اولین اگه بقول قدیمی های ما خود نونه اگه هر که بخوره شوهر اولی سپورت کنه. درود به شما دوستان و بینندگان گرامی. این ویدیو قسمت دوم از سفر به روستاهای دهوز و ده ثریا می باشد که در بالای همین صفحه لینکش را گذاشتم. اگر دوست داشتید قسمت اول را تماشا کنید و سپس این ویدیو را ببینید. در قسمت قبل با مردم خونگرم این منطقه آشنا شدیم، نان محلیشان را دیدیم و از زبانشان قصه های قدیمی را شنیدیم. حالا مسیرمان را ادامه می دهیم و از فراز این جاده دهوز و ده ثریا را می بینیم. 2 روستا که هر کدام داستانهای خاص خود را دارد. سفرمان در این مستند هنوز تمام نشده. داستانهایی است که در دل این روستاها پنهان شدند، بخصوص ماجرای شیرسنگی ها که در ادامه به آن خواهیم پرداخت. دوستان عزیز، من در تلاشم که تاریخ، فرهنگ، سنت ها و مناطق بکری ایران را با شما به اشتراک بگذارم. اگر کانال را سابسکرایب کنید، لایک بزنید و نظرتان را در کامنت ها بنویسید. از مستندهای ما حمایت می کنید. همراه ما باشید تا پایان ویدیو. در زبان لری با گویش بختیاری به این مجسمه ها بردشیر می گویند. بردشیرها نماد رشادت، شجاعت، فروتنی و مردانگی است که همواره از کیاست، فرهنگ و اخلاق خوب انسانی در زاگرس با کمال شجاعت پاسبانی کردند و هدفشان اتمام نام نیک قوم و تبار خود بوده است. هیبت و شکوه این تندیس یادآور مردانی است که تاریخ پرفراز و نشیب قومشان را در قالبی اسطوره‌ای با نام خود زینت داده و روی در دل خاک نهفتند. بردشیرها از پهلو مزین به نقش شمشیر، اسب، تفنگ و تسبیح هستند و بر گرده آنها مشخصات متوفی نقل می شود. کنارو خودروه کلا خودروه کلا خودسازده با دست نمیشه خودروه کلا خودسازی کنار خوبی خیلی هم خوشمزه. کنار خب میدونید بعضی موقع برگش هم استفاده میشه برای شستن به اصطلاح مرد و اینا. آره برای مثلا به جای کافور اینا مثلا اینا این برگ میکنن خب توی مثلا اون زمان مثلا تو مثلا روستایی که از بین میره خب این برگ کنار میکنن میذارن توی ظرفی خب مثلا ظرف مثلا ما از قدیم میگه مثلا پیاله مثلا فرض یا همین مثلا پاله مثلا اینطوری زبان خمونی بعد با این برگ میریزن توش خب آب میزنن میریزن به مرده اینطوری بعد قوسش میدن با همین برگ کنارا چون استفاده میکردم من خودم با چشم خودم دیدم که دیگه استفاده میکردم خیلی یه هم کاربرد داره چند تا کاربرد خوب داره الان بریانش زمان قدیم که برق نداشتین تابستونا چه کاری کردین؟ تابستون هم مثلا با بلان صد همین اسب با هر که اسب داشت قادر داشت خر داشت هرچی داشت مثلا با بند و وریس اینا میرفتم کوما که بالا سرمونه لرسه به نام لرسه بعد از این درخت ها میبریم که پر داشتن اینا
بعد میوردم با روکینا میکفتیم، درست میکردیم کپر. ها بعد مثلا مشکان میذاریم زیرش که مثلا خنک بشه. یه میوه مثلا میخریدم، یه هندوانه میخریدم، یه وسیله میوردم میذارم همون رو چل به اصطلاح چل مشکا به اصطلاح دیگه زیر همون مشکا میگذاشتیم، مثلا دیگه خنک میشد، ازش استفاده میکردیم. کلا آب هم میتونیم زیر همون به اصطلاح کپری که میبستیم، خب با همون به اصطلاح درخت رو با برگاش میبریدم میذارم روش، دیگه کپر میشه. بعد 4 تا چی میگفتم 4 تا میذارم روش، بعد مشکا رو پر آب میکردم میذارم مشکا. شب که میموندن اینقدر خنک میشدن که اصلا حد نداشت. خنک بیدن بعد باره چی وسیله که مثلا میخریدن، مثلا میوه فلان دوغ اینا مثلا میذاشتیم خنک میشد، بعد استفاده میکردیم. الان با وجود این تکنولوژی جدید، برق اومد، آب، گاز اینا اومد، میتونی دوباره برگردی به همون دوران قدیم دوباره زندگی کنی یا نه؟ نه کم، چون یه چیزی که دیگه شده. علم امروزی خب اگر مثلا به اصطلاح من بخوام این کارو بکنم، مثلا با من یه نفر یا یه خونه نمیشه. یا مثلا فرما زن من مثلا که الان امکاناتی که مثلا رفاهی خوب بود اون زمانو، مثلا با مشک با فلان و با مثلا میرفت لب رودخونه آب میورد، با سختی ها خودشو داشت. ولی الان خدا شکر امکانات که مثلا هست، دیگه برق از کولر مثلا روشن میکنن، همه مثلا کولر میزنن روشن میکنن، دیگه خوبه. یه سخته که برگردی به عقب. کمدی پیلا هم یه بسلتون ابراهیم به اون بر رفت 10 من گنده مسته 10 من گنده مسته بسلتون ابراهیم بر 5 تومن داد جاست. 5 تومن داد جاست 10 من گنده. آوردن صبح بورس اوسیا و مارس و باین خاردن سو یا دوستون آنسو ویرم بعد همون سو ویرم شاه برکت داشته. به خدا خواست قسم سیاس برکتی بیرن، خیلی خوبید، خیلی خوبید. انسان آدمی بی که مردم قرطس نونستن به خدا. حالا کرد بلیان بخور بی ماره بی اعلام زنگ و شاد کرد سیسه بی آور بایم رانیم یه دلیه داشتم یا کرد سیسه بی همسون ولی آقا نماز نواریم با خدا خواست قسم هم فوری که اون آشنیدیم یا هم کرد سیسه بی نماز نواریم ولی آقا کرد دواره همو گل دادیم. آوار نماز نواریم ولی آقا و تنگی زیریم که گیر مو بابا گیر مو بابا ای تنگی زیریم شدی یکیردیم به قرآن مجید. آوار این دو تریه بعدن گون چنیه گندم رشندی که نرزی یه خانمی که سوبی نرزی. آوار بین رادن گندم رشندی هن یکی 5 من، یکی 4 من، یکی 3 من. یک بهار بی هیچی نبی. آوار یک که سوبی نرزی انبار صف بیدن. همین من بینی دینوشی همه کسی سیدا گروهی همه بردن. یکی 5 من، یکی 4 من دادن سو. آوردن آردن سو خردن سو همون نون بخار سو به خدا خواست قسم شاه دادشون یه زنه خانمی به سو کیسو نرزی کرشا کیسو نرزی بلیعاد بلیعاد که ماره بی به دنیا آمد. به دنیا آمد سوال فرابی زین فراد کر فرای آواره چند شادی کردیم به خدا همه شادی کردن به خاطر تولد ولیعت همه کارتا همه شادی کردیم 3 گویم شاکر گیرسته باید خوشحال بیدید شادی کردیم به خدا دین داتری سربازو چه وی بهارو این بختنی 10 سرباز وی ایرسس هم کارتاهو ایرسس هم 30 سربازی 30 سرباز ایگرین بردن
که مشمول اول بس بکن مشمول احسنت. گریه نبردن راهدن به خدا همه ایرادن نواری که بی دقلیل بهار زیرن گاله چه؟ عادل میگه آوار یاسین دیر خس قسم چونو جاندارو یا هوا یا پاره بیگ داشتیم بیگ هوا بیگ باز هوا رن برکن یا چاتی همچو به اون گوه به اون را برگشت تازه رواد برای خورستو جونور خورستو هوا رو برگشتم رم خطرات خیلی لا به اون افتاو زی بیزوری بی و سکنی هشتن دیم شوه بی افتاو گرست جون خودی افتاو که گرستیم جاندارو همونه که وین بیسی مشمول دیم تفنگ برکشیدن با آسما دم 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 صدا که گو گشتیم گشتیم با آستمو گریسته مهنه افتاو گرست بی خورشید گرفته گیری. ها گرفت بی آره تا فنگ بندن بس همجور سر بالا که یا که نره قد شوه که نیستم کن تازه گوش خورم بخدا کن تازه گوش خورم چی نیم به اون گوه به اون مترس برلم آره به اون بایدم که پیشم تا آوردم دیم کم روشنای ولستی نه ما نایمس ما رفتیم به ایلاق تا وسط اول بهار آخر بهار بی ایلاق تو کجا بید؟ بازفت او با هم که ها ایلاق ما با نو سیگن ایلاق رفتیم هم کوت شرع علف خردن همه علف بهار خردن تا پاییزه برن با ایلاق الان کسی رای ایلاقی یا نه؟ حالا با موشی ایران ایلاقی ها ما با رپای رابیم میبریم زلیل بریم کلاه واسه راست کنیم بزرگ یهود بریم زنده زلیلی بریم تا ایرایم ایلاق خدا کاری سخت دیدن حالا موشی ها زیر پاسو ایران سی او سرزنگ نایان با یه هم قفس مرغ 50-60 تا مرغ شاویا میرس آره مرغ الان مرغ تو برن بیرون پخش نمی تو داخلی مزرعه نه داخل مزرعه نه این هم برامون تو باغچه باغچه تا یه باری آره این باغ شخصی امیتری برای خودمون کاشتیم برای استفاده خودمون برای باغ بزرگی دارم پایینه 1 هکتار پایینه ولی 1000 متره درخت ها خصوصی گذاشتم توش کاشتم توش درخت ها که انارن؟ اناره بیشتر اناره پرتقال هم اونجا داره ارشد به حضور هلی هم داره انجیر هم داره لیمو 4 فصل هم داره پشت سر اونه آره گاوداری هم اونه که به اصطلاح گوسفندا توشن آبم توش میاد میره نون محلی تیری محلی آرد ریختی آب ریختی بله آردن ریم حالا نمک نم ریم حالا اون ریزم آب بریزی بعد خمیر درست بعد خمیر زنم 39 تا
بالا ایوری سمت خوبه. آره آره باز اومده ولی هنوز به اصطلاح وصل نشده، هنوز روی کشی انجام نرسیم. نو تای با ستا بپزی نه اون که کنار به خاطر چه گذاشتی کنار؟ خب این اول ستا بعد با ستا نون خام بون بانیش سر یک بعد نونش دونه دریا. حالا او نمک زنم توا که نونا خوب رس بردارن. آب نمک آره. حالا نون اولین پهن کنم دوانم سر توالا نون اولینه. ستا خام و نیم سر یک دور از جون شوهر اولیس فوت کنه. ما به خاطر این ترس اصلا عمرن از این نون اولیه ما نخوریم. بگو دوباره جریان نون اولیه بگو تعریف کن. نون اولین اگه بقول قدیمی های ما خود نونه اگه هر که بخوره شوهر اولیس فوت کنه. شوهر اولش فوت کنه. آره ما به خاطر این اصلا لبی نون اولی میکنیم هیچ. نون اولیه پس کاری کنین بعدش؟ یا دمس مرغای دمس سگ بلا نسبت ما استفاده نکنیم. الان نونش برشته شد. آها اعتقاد شما بری باوره داری چند سال بخاطر این نون اولی رو نمیخورین از کی تا حالا این رسم این کلن اصلا از خیلی جلوتر این تو رسم نه بلکه پهلو ما کل می بختیاری این هستش هنوز پا بر جای هر بیشتر از زنا بختیاری که وقتی میخوان نونو بپزن خب نون اولیه نه میذارن اونجا کنار. حالا مثلا یا برای چیز استفادهش میکنن یا مثلا بی خاطره که میگم مثلا شوهر اولیشون خب از بین میره. این ترسی که تو وجود مثلا زنای خب حالا به پاس اعتنا به پاس هر چیز خب اینه میذارن کنار ازش استفاده نمیکنن خب به این خاطر. حالا به نظر شما زنی هم هست که نگذاره کنار بخواد شوهرش بمیره یه احتمال تو محل ما اینه ولی شاید جاها دیگه باشه اونم اگه باشه تو این هم نمی کنه اگه باشه تو بختیاری و تو روستا این قسمت چون مردمان روستا مردمان بختیاری اشاری خب صاف صادقن اینه مثل کف دستن خب ولی خب شهرستانی هم میدونه که مثلا علمش بیشتر مثلا گاهی وقتا مثلا یه شیلی پیلان دارن شاید از استفاده بکنن دیگه قادر بابا این نون خیلی زاده درماده آره آره اون تای تا به معنایی که دونه در وقتی که مثلا تو خود مثلا بختیاری خب مثلا مهمان وقتی که مثلا یه مهمان می اومد براشون خب مثلا به خاطر که مثلا بگم مهمان عزیزه حبیب خدای
با خودش مثلا روزیک میاره، مثلا ایطوری خر میمانه، مثلا از قدیم میگفت نون تا براش میپختن. آره مثلا حالا اگر آره مجلسیه خواه با پاس احترام و مهمان، حالا بالاخره اون زمان مثلا ریش سفیدان بودن، کدخدان بودن، بزرگان بودن، اینا مثلا لا فرض بودن، مهمان هم فرق هم براشون نداشت، بازم هم عزیز بودن. مثلا از این نون تا استفاده میکردن، نون تا میپختن و لا مثلا بیشتر مثلا نون شیرازی میپختن، شیرازی راحت تره. الان آره این نون تیریه، خب این تاه، خب اگر نون شیرازی باشه به جایی که الان 3 تا پخته شاید 20 تا پخته بود، سریعه ولی آره مثلا 20 تا مثلا تو پشت سر هم، ولی این تو نون تاه بی خاطر 3 تا میذارن. بعد از فکر کنم حدود 18 سال است که من تو ده خواستم بیام اینجا. ده تو کوندنه؟ ده همون ده که ده سریا؟ نه ده که ده هاوز، ده که خونه آشهرام هست. درست. سلامو عزیزم. خب تو همین ده زمانی که خواستم انتقال پیدا کنم که خونم اینجا بیارم، جابجا بکنم از اونجا بیارم، الان خاطر تو دفترم هست. شهرام بیا اون ور وایسا، چون که رو خورشیدی. این ور وایسا. اینجا بیا اینجا پشت این سنگ یا احسنت خوبه. به یاد اون روزا تو دفتر خاطراتم نوشتم. الان حدود 18 سال اون دستخطم دارم تو دفترم. یعنی ببین فاصله این ده تا اینجا که خونه منه حدود شاید مثلا 200 متر باشه. ببین چقدر کم، ولی به خدا قسم یعنی تمام اون روستا از تمام اون مردمانی که دارن، خب تمام اون مردمانی که تو مثلا تو ده بودن که نمیدونم میشه نام ببرم نبرم، اینا هر شاید به حضورت تمام گری کردن، تمام با بغض. آب خدا قسم یعنی باور نمیشه من 3 روز که اینجا بودم به جان بچم لب غذا نذاشتم. 3 روز اصلا خودم زنم به خدا قسم اصلا نمیتونستم غذا بخوریم. به فاصله مثلا چقدر 200 متره، چون واقعا همه وابسته بودن، همه که فامیل بودن، همسایه بودن، وابسته بودن. حالا چه دوست، چه غریبه، چه فامیل، چه آشنا، چه اینا. 500 متر فاصله نداری. 500 متر هم کمتره به خدا قسم. آره. یعنی خاطرات چاپش کردم تو دفتر. برا مثلا خاطر گفتم بمونه، حتی بچه‌ام گفتم ببین وقتی نگاهش میکنم به جان بچم امکان نداره باید اش بریزم. خیلی سخته برام. اون زمانی که مثلا خواستم بار بکنم بیام اینجا، خب یکم سخت بود، درست نزیبه، ولی مثلا فکر می‌کردم مثلا صدای پرز دشمن بهتر از خالی دوست. خیلی سخت بود برام که از روستا مثلا انتقال پیدا کردم اینجا. الان خود تنها اینجایی؟ الان خود تنها هم همسایه‌مون هم باوری از خودمونه. آیا بابایی هم خب برادرمه که این خونی و ایبریه. او هم برادرم. الان شغل خود چنه؟ من کشاورزی. آره کشاورزم. چقدر زمین داری؟ والا نزدیک 1 هکتار دارم. آبی داری؟ برنجکاری فقط؟ آبی برنجکاریه. یه باغ هم دارم نزدیک 4-5 هزار متر، باغ اناره. درست. آره همون گاوداری هم دارم که 10-12 تا گاو مال خودم، گاو بومی مال خودم. گاوداری هم داری؟ الان گاوداری توش؟ آره. خب بینندگان گرامی، ممنون که تا اینجا با من بودید. داستانهای تاریخ و فرهنگ ما پر از جزئیات جذابه و دوست دارم بیشتر دربارشون با شما صحبت کنم. اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک کنید و نظرتون رو در کامنت ها برام بنویسید و برای حمایت از این مستندها کانال را سابسکرایب کنید و نشانه زنگوله را بزنید تا از دیگر ویدیوها مطلع شوید. زمان ما به فرجام رسید، به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی. به 100 دفتر نشاید گفت حسب حال مشتاقی.